همراه میشیم با همکارانم احمد صمدی از وین و آرش علایی از واشنگتن، ساختمان مجلس نمایندگان آمریکا، تا در این باره بیشتر صحبت بکنیم. احمد، ابتدا از تو بشنویم بیشتر درباره آخرین ها از نشست شورای حکام درباره ایران. به نظر میاد که قرار نیست قطعنامه علیه ایران صادر بشه، درسته؟ پریسا، همینطوره. اول بذار یک توضیحی رو در خصوص خبری که میخائیل اولیانوف نماینده روسیه داده بدم. اون موضوعی که آقای اولیانوف گفته در واقع بحث راستی آزمایی و همچنین نظارت بر برنامه هسته ایران هستش که گفتگوها در اون خصوص تموم شده و خب تصمیم گیری در اون خصوص نشده. میدونیم که در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی دستور کاری که در خصوص ایران تعیین شده بود، یکی بحث تعهدات عدم اشاعه هسته ایران بوده، بحث نظارت و در واقع راستی آزمایی برنامه هسته ایران، و یک بخش هم که الان قرار هستش که تا دقایقی دیگه نسبت به اون گفتگوها شروع بشه، بحث اختلافات پادمانی ایران و آژانس هستش که هنوز پایان نیافته و بعد از اینکه نشست تموم بشه و گفتگوها به یک جنبندی برسه، قرار هستش که سه کشور اروپایی عضو برجام، یعنی آلمان، بریتانیا و فرانسه، به همراه ایالات متحده یک بیانیه‌ای رو صادر بکنن که در واقع همونطور که تو گفتی، بله، قرار نیستش که قطعنامه صادر بشه و یک بیانیه صادر میکنن و در این بیانیه تاکید میکنن بر قطعنامه‌ای که در ماه ژوئن سه ماه پیش شورای حکام صادر کرد و از جمهوری اسلامی ایران میخوان که همکاری بکنه، و در این بیانیه قرار هستش که کشورهایی که در واقع در همون قطعنامه قبلی رو امضا کرد، در واقع رأی داده بودن بهش مثبت و یا حالا ممتنع، قرار هست که در این خصوص هم اعلام نظر بکنن. اما نکته‌ای که در واقع میتونم بهش اشاره بکنم این هستش که مقامات جمهوری اسلامی ایران هم همچنان نسبت به این بیانیه هم در واقع موضع‌گیری دارن و خب همونطور که گفتی، امیر عبداللهیان گفته که این بحث غیر سازنده هست که آژانس بخواد حتی بیانیه صادر بکنه، و خب پیش از اون هم میخائیل اولیانوف گفته بود که حتی اون قطعنامه قبلی هم که صادر شد، در واقع اون هم اقدام درستی نبود، و به نظر میاد که خب از همین الان هم روسیه مخالفت خودش رو با بیانیه اعلام کرده. به هر حال ساعت‌های آینده مشخص خواهد شد که چه بیانیه‌ای صادر میشه، لحن بیانیه رو باید ببینیم. اما دیپلمات‌ها به ویژه کشورهایی که مذاکره می‌کنن با ایران تاکید دارن که قرار هستش که در ماه نوامبر تصمیمات جدی خودشون رو در خصوص ایران اتخاذ بکنن اگر ایران با آژانس همکاری نکنه. اما در آمریکا، آرش، قرار است که آقای ملی در جلسه استماع کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان آمریکا حاضر بشه و به سوالاتی درباره پرونده ایران پاسخ بده. چه چالش‌هایی را آقای ملی باهاش روبرو است؟ همونجور که شما گفتین، جلسه که در کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان برگزار میشه جلسه غیرعلنی است، برای مطبوعات بسته است. من الان درست بیرون صحن علنی مجلس نمایندگان هستم. امیدوارم بعداً وقتی که جلسه تموم شد و نمایندگان خواستن وارد صحن مجلس بشن، بتونم حداقل با چند تاشون صحبت کنم. اما از جلسه غیر محرمانه هم دلیل نداره که هیچ کدوم از نمایندگان بخوان راجبش حرف بزنن. چالش اصلی که آقای ملی باهاش مواجه خواهد بود این است که الان باید به نمایندگان که بیشترشون هم دموکرات هستن در این کمیته روابط خارجی توضیح بده که مفاد توافقاتی که طالبا جمهوری اسلامی شده چی هست. مخصوصا نمایندگان دموکرات 34 تاشون به علاوه 16 جمهوری خواه از مجلس نمایندگان دو هفته پیش یک نامه ای زده بودن به کاخ سفید و از جو بایدن خواسته بودن که قبل از اینکه بخواد هر گونه توافقی رو با جمهوری اسلامی امضا کنه، اون رو ابتدا به کنگره آمریکا بفرسته برای بررسی. دو تا از بندهای اون رو هم نمایندگان بهش گفته بودن که از به طور اخص براشون مایه نگرانی است. یک بندی که میگوید که اورانیوم غنی شده جمهوری اسلامی اگر توافقی امضا شود باید بره به روسیه. نمایندگان میگویند با توجه به شرایط کنونی جهان، اینکه اورانیوم غنی شده جمهوری اسلامی به روسیه برود ایده‌آل نیست. و بند دوم اون هم به بخشی برمیگرده که به وزارت خارجه اجازه میده یک معافیت 10 میلیارد دلاری به شرکت‌های روسی بده برای سرمایه‌گذاری در راکتورهای هسته‌ای ایران. نمایندگان باز هم میگویند که چرا باید همچین آوانسی به روسیه داده بشه. ممنونم از توضیحات هر دوی شما همکارانم، آرش علایی که از واشنگتن با ما همراهی میکردی و احمد صمدی از وین.